ویدیو آموزش مزه‌دار کردن جوجه کباب تو 3 طعم زعفرانی، سبزیجات و ترشه. اگه این اولین ویدیوییه که از کانال ما میبینید و دنبال آموزش پخت غذاها و شیرینی‌های مختلف هستید، پس حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. من سبا هستم و اینجا کانال SJ فوده. اول از همه برای مزه‌دار کردن جوجه با طعم سبزیجات به میزان لازم جعفری و پیازچه رو به اندازه خیلی ریز خورد می‌کنیم. حب سیر و نگینی خیلی ریز خورد میکنیم و به سبزیجاتمون اضافه میکنیم. یک عدد سینه مرغ و همونطور که تو تصویر میبینید به اندازه های دلخواه برش میزنیم. حالا به موادمون 1 قاشق آب لیمو، 1 قاشق روغن، 1 قاشق سس مایونز و 1 قاشق ماست اضافه میکنیم و در نهایت نمک و فلفل رو به میزان دلخواه بهش اضافه میکنیم. مواد رو با هم مخلوط میکنیم و روش رو میپوشونیم. بهتره که مواد 1 روز داخل یخچال بمونه تا مرغامون حسابی مزه‌دار شه، ولی اگه عجله داشتید بعد از 2-3 ساعت میتونید استفاده کنید. تو کانال SJ فود ما سعی میکنیم بهترین روش پخت غذاها و شیرینی‌های مختلف رو آموزش بدیم. پس لطفا ما رو سابسکرایب کنید و هر هفته منتظر ویدیوی جدید ما باشید. میریم سراغ جوجه کباب ترش. نصف یه پیاز و نگینی ریز خورد میکنیم. بهش 2 حب سیر خرد شده اضافه میکنیم. مرغ رو خرد میکنیم و به سیر و پیازمون اضافه میکنیم. و بعد 1 قاشق ربع انار، 1 قاشق پودر گردو، 1 قاشق ماست، 1 قاشق زعفران دم کرده و 1 قاشق روغن به موادمون اضافه میکنیم و با هم مخلوط میکنیم. روش رو میپوشونیم، میذاریم داخل یخچال.
بریم برای درست کردن جوجه کباب زعفرونی که مطمئن باشید با این روش همون جوجه‌ای میشه که همه دوستش دارن. نصف پیاز رو ریز میکنیم، مرغا رو خورد میکنیم و بهش اضافه میکنیم. یه قاشق ماست، یه قاشق سس مایونز، 2 قاشق زعفرون دم کرده بهش اضافه میکنیم. نمک و فلفل به اندازه دلخواه و بعد یه قاشق آب لیمو و یه قاشق روغن بهش اضافه میکنیم. با هم مخلوط میکنیم و روشو میپوشونیم و میذاریم داخل یخچال. همونطور که گفتم بهتره مرغا یه روز داخل یخچال بمونه تا کاملا مزه‌دار بشه. به همین راحتی میشه با یکم حوصله و خلاقیت به مهمونی‌ها و دور همیامون عطر و طعم تازه‌ای داد. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. لطفا ما رو سابسکرایب کنید و اگه از ویدیوی ما خوشتون اومد حتما اونو لایک کنید.